فاذا اجتمع للمقری صحت الدین، وقتی که برای یک مقری، کسی که حاذق باشه، اقلا با 3 روایت یا 4 روایت آشنایی داشته باشه که مقری گفته شود. شیخ القراء را خود جایش بان که خیلی خیلی دور است. شیخ القراء برای کسی گفته می شود که با قرائت اشاره صغرا و کبرا و صحت الدین و علم تا نهایتش در این مجال رسیده باشه، اقلا 30 سال تدریس کرده باشه تا 40 سال. بعد از او گروهی از قراء جمع میشن و یکی را اختیار میکنن به شیخ عموم مقاری یا شیخ القراء. دیگه عزیزای ما باید به این متوجه باشن. خیلی خیلی عیب است که ناحق در مجال قرائت خود را منسوب ساختن به فضایی که از او خیلی دور هستن و این باز میگرده عیبش به خودشان که اگر با اهل فن روبرو شدن، ناحق پای خود را دراز کرده بودن، باز قطعش میکنه برش. خیلی مهم است که ما در زمان قرار داریم که زمان فتنه است. خدای ناخواسته اما حدیثی را که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود است که اکثر منافقی امتی قراءهم، خدای ناخواسته نشه که ما از اصل مجال قرائت منحرف شویم بریم به چیزهایی که بدعت است و چیزهایی که اصلا در این مجال راه نداره در او خود را داخل بسازیم. و بازار بین المللی و بین الداخلی و نمیفهمی بسیار گرم است در این مجال. میگه رب مشهور فی الارض مجهول فی السماء. شاید یک مشهور در اینجا باشه، خود را به شهرت رسانده باشه و خاصا در این فضای مجازی که فعلا در دسترس همگی قرار داره که هر چی که دلشان میخواد میگن خود را مشهور بسازن. رب مشهور فی الارض مجهول فی السماء. شاید در زمین مشهور باشه اما در فضا باز اونجا مجهول است. و رب مجهول فی الارض مشهور فی السماء. این مجهولیتی ارض بهترتر است از شهرتش کرده که خدای ناخواسته که انسان در اونجا باز مجهول باشه. القرآن ترتیلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در سلسله شرح متون معتبره علم تجوید عامتا و کتاب الرعایه خاصتا در باب تربیه قاری یا تکمیلی حال قاری قرآن کریم، امروز به توفیق الله سبحانه و تعالی باب اخیر را در سلسله دروسی را که مؤلفی کتاب ابو محمد مکی بن ابی طالب قیسی رحمه الله تعالی ذکر کرده بود، باب اخیرش امروز با شما شریک میسازیم که بعد از این در اصل موضوع که تجوید است و معرفی و شناخت صفات حروف و مخارجش علی حده ان شاء الله تعالی که درس در خدمت شما خواهیم بود. درس امروز خود را با باب صفت من یجب ان یقرأ علیه و ینقل عنه. این باب در بیان صفت کسی که لازم از بالا از او قرائت شوه و از او نقل کرده شوه، یعنی حال استاد را در مجال قرائت که یک شاگرد از کی نقل بکنه یا علم را و از کی بگیره. قال ابو محمد مکی بن ابی طالب قیسی رحمه الله: يجب على طالب القرآن أن يتخير لقراءته ونقله وضبطه أهل الديانة والصيانة والفهم في علوم القرآن والنفاذ في علم العربية والتجويد بحكاية الفاظ القرآن. چقدر زیبا فرموده بنده نهایت عزیز. لازم از بالای قاری یا طالب قرآن کریم که اختیار بکنه برای قرائتش و نقل ای علم مبارک را و ضبطش را که حرکاتش فتحه، ضمه، کسره، مد چقدر باشه، ادغام، اظهار. اهل دیانت استادش کسی باشه که او اهل دیانت باشه، متقی باشه. و صیانت و الفهم، مراد الصیانه یعنی کسی باشه که امانتکار باشه، یعنی در مجال قرائت صاحب دیانت و امانتداری باشه، یعنی خود را حفظ کرده باشه از محرمات و شخصیتی باشه که در نقل ازی خیلی امین باشه
و همچنان در فهم علوم قرآن کریم. یک کسی را استاد آدم نگیره که خودش نفهم علوم قرآن کریم را، از چطور ما بگیریم؟ خودش جاهل باشه، به علوم قرآن کریم نفهمه، به احکامش نفهمه، از او چطور من نقل بکنم؟ و النفاذ فی علم العربیه، یعنی خوب حذاق باشه، چشنده باشه در علوم لغت عربی، یعنی تطبیق کننده قواعد صرف و نحو در مجال لغت و تجوید، همچنان به حکایت الفاظ قرآن که هر کلمه را حکایت بکنه، اما معنیش هم طریقه نطقش را، و صحت النقل عن الائمه المشهورین بالعلم، و همچنان صحت نقل بسیار مهم است. قرای عزیز یک گپ باید فراموش نکنیم که ممیزات امت رسول الله صلی الله علیه و سلم در سند است. اگر سند نمی بود هر کی هر چی می گفت و می گفت. به این خاطر که سند مهمترین و زیباترین چیزی در امت رسول الله صلی الله علیه و سلم که هیچ کس از دل خود چیزی را بدین منسوب کرده نمیتونه. اینجا میگه که وصحت النقل عن الائمه المشهورین بالعلم، و صحت نقل از ائمه که مشهور هستند در این مجال به علم و بصیرت. فاذا اجتمع للمقرئ صحة الدين والسلامة في النقل والفهم في علوم القرآن، وقتی که جمع شو برای یک قاری قرآن کریم، برای یک مقری، اینجا یک قاری است بندهای نهایت از یک مقری است. قاری کسی را میگه که خودش تلاوت میکنه اما اجازه تدریس را نداره. مقری کسی است که اجازه و سند داشته باشه. او مقری علی وزن مفعل، یعنی الذي یقرأ و یقرئ الناس، کسی که خودش هم قرائت میکنه و دیگران را هم تعلیم میده، این را مقری میگن. حالا خب میبینیم که ماشاءالله کسایی هستن که در روایت حفظ شاید یک سال دو سال دیگه اینا باید بخوانن، مشکل دارن، به نام شیخ القرآ یاد میشوند. خیلی خیلی عیب کلان و بزرگ است که ناحق در این مجال داخل شدن و خود را منسوب ساختن به این مجال که مجال عادی نیست که هر کس داخل شوه و خود را منسوب به شیخ القرآ و نمیدانم فلان و بستان بسازه. این مجال امانت است. کلمه ازی به امانت داری و دینداری و صحت نقل از ائمه مشهورین به علم و بصیرت، بعد از او باز میتونه که در این مجال داخل شوه و اصدار شوه و خود را صادر بسازه برای تدریس قرائت قرآن کریم. فاذا اجتمع للمقری صحة الدین، وقتی که برای یک مقری کسی که حاذق باشه اقلا با 3 روایت یا 4 روایت آشنایی داشته باشه که مقری گفته شود. شیخ القرآ را خدا جایش بان که خیلی خیلی دور است. شیخ القرآ برای کسی گفته می شود که با قرائت اشاره صغرا و کبرا و صحت دین و علم تا نهایتش در این مجال رسیده باشه، اقلا 30 سال تدریس کرده باشه تا 40 سال. بعد از او گروهی از قرآ جمع می شوند و یکی را اختیار می کنند به شیخ عموم مقاری یا شیخ القرآ. دیگه عزیزای ما باید به این متوجه باشن. خیلی خیلی عیب است که ناحق در مجال قرائت خود را منسوب ساختن به فضایی که از او خیلی دور هستن و این باز میگرده عیبش به خودشان که اگر با اهل فن روبرو شدن ناحق پای خود را دراز کرده بودن، باز قطعش میکنه برش. دیگه مجال فقه است، اگر حدیث است، مجال لغت است، انسان کوشش میکنه به کوشش خود را میرسانه. اما مجال قرائت بازم تاکید میکنیم که مجال قرائت مجال ساعت تیری و مزاح نیست. این مجال امانت هست. کلمه ازی از استادای متخصص تلقی میشه و گرفته میشه و این با تقلید و بر خواندن چند کتاب و شنیدن چند کست به اون مجال نمیرسه. این خیلی متوجه باشید. در مجال قرائت کسی که ناحق داخل میشه با اهل فن اگر روبرو شد، به جای پای خود را از بستری خود دراز کرده بود، باز اهل فن قطعش میکنه برش. خیلی مهم است که ما در زمان قرار داریم که زمان فتنه است. خدای ناخواسته اما حدیثی را که
رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود است که اکثر منافقی امتی قراءهم، خدا نخواسته نشه که ما از اصل مجال قرائت منحرف شویم بریم به چیزهایی که بدعت است و چیزهایی که اصلا در این مجال راه نداره در او خود را داخل بسازیم. و بازار بین المللی و بین الداخلی و نمیفهمی بسیار گرم است در این مجال. میگه رب مشهور فی الارض مجهول فی السماء، شاید یک مشهور در اینجا باشه خود را به شهرت رسانده باشه و خاصا در این فضای مجازی که فعلا در دسترس همگی قرار داره که هر چی که دلشان میخواد میگن خود را مشهور بسازن. رب مشهور فی الارض مجهول فی السماء، شاید در زمین مشهور باشه اما در فضا باز اونجا مجهول است. و رب مجهول فی الارض مشهور فی السماء، این مجهولیتی ارض بهترتر است از شهرتش کرده که خدای ناخواسته که انسان در اونجا باز مجهول باشه. اینجا باید مجهول باشیم، اونجا مشهور باشیم. این به اخلاص و به محبت با کتاب الله که به حق داخل شیم. الله سبحانه و تعالی قاعده را میگه وقت البیوت من ابوابها، در خانه که می از دروازه هایش بیا، نه که از سر گپ تاجیکستان که از بام پریدن بگیری. دیگه این مسئله بین المللی و بین الداخلی این گپا اصلا در این مجال نداره عزیزایم. این مجال اخلاص است، مجال علم است. خود را برسانانی علم بیاموزه در این مجال تا که نفع بگیری. هدف نزول قرآن کریم تدبر در معانیش است که ما کوشش بکنیم که علوم اعلی را بیاموزیم، که علوم صرف و نحو و بلاغت و نقد این کل از این که یاد گرفتیم، تفسیر از حدیث از سیرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم. در این علوم باید ما مصروف شویم، مشغول شویم تا که غیر اصل میلان نشویم. این گپار از ذهنتان بکشی که بین المللی و شیخ القراء و شیخ نمیفهم چطورکایی و این القاب بناحق خیلی عیب بزرگ است. به که مخلص باشیم من حیث شاگردان بسیار کوچک قرآن کریم مخلص باشیم تا که الله سبحانه و تعالی دروازه های رحمتش را برای ما باز بکنه و قبول برش نوشته بکنه. و سلامت فی النقل و الفهم، که در نقلش و در فهمش خیلی کوشا باشه، به سلامتی و به صحت ایره نقل بکنه و فهم فی علوم القرآن الکریم. این چند چیز که در یک قاری جمع شد. و النفاذ فی علوم العربیه و التجوید، هم با لغت عربی آشنایی داشته باشه و هم با تجوید. بحکایت الفاظ القرآن کملت حاله و وجبت امامته. اینی جاست که باز حال ای قاری تکمیل می شود از این مقری و لازم است باز امامتش. اینجا اشاره است به حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که یا امکم اقرأکم لکتاب الله، یعنی شما را امامت کسی بکنه که خوب قاری باشه در بینتان. اگر قاری نبود باز امامت باید نکنه. وقد وصف من تقدمنا من علماء المقرئين القراء، مؤلف کتاب میگه به تحقیق وصف کردین، صفت کردین کسی که از ما پیش گذشتین از علمای قرائات و مقرئین، کسایی که علو و کعب در این مجال داشتن. قراء فقال القراء يتفاضلون في علم التجوید، القراء يتفاضلون في العلم بالتجوید. میگه قراء در بینشان یکیش از دیگهش که تفاضل و برتری در علم و در تجوید داره، یکیش خوب متقن می باشه در نطق حروف، یکیش علمش زیاد می باشه. فمنهم من یعلمه روایتا و قیاسا، یکی است که هم روایتش هم میفهمه هم قیاسش هم میفهمه. و تمییزا، یعنی تمیز در بین روایات. فذلك الحاذق الفطن، ای باز کسی است که خوب چشنده است، یعنی چشید هر حرف را حاذق است، فطن است، هوشیار است، یعنی فطانت هوشیاری را میگه خوب میفهمه، بصیرت و علم قوی داره. و منهم من یعرفه سماعا و تقلیدا، یک کسی است که سماعا و تقلیدا شنیده و تقلید کرده است. فذلك الوهم الضعیف که پیشتر خدمت شما عرض کردم که کوشش بکنه که در این مجال قدمتان را از بسترتان بیشترتر دراز نکنه. اینجاست که مؤلف اشاره میکنه به اینکه مؤمنهم ما یعرفه سماعا و تقلیدا، یک چیزی را شنیده است. فذلك الوهن الضعیف، ای باز
بسیار ضعیف است. لا یلبث ان یشک و یدخله التحریف و التصحیف، دیر نمیگذره که شک در قرائت خودش پیدا میشه و داخل میشه و تحریف و تصحیف از خود دیگه باز تألیف میکنه. این کسی است که قوی نیست، وهن و ضعیف است، یعنی بقا نداره، تهدابش قوی نیست، به خاطری که علم را تلقی و مشافهه نکرده است. این فقط شنید است، تقلید کرده است. یکی است که زانو زده است، کلمه از این از استاد تلقی کرده است. ما تقریبا 30 سال میشه که در این مجال داخل و خارج تلقی کردیم علم را، ولیکن فعلا هم در مرحله هستیم که میشرمیم که خود را در بین قرآن منصوب بسازیم. خیلی عیب است، به خاطر که رسول الله صلی الله علیه وسلم به اون جایگاهی که به نزد الله سبحانه و تعالی داشت، الله سبحانه و تعالی در چند جای در قرآن کریم میگه که قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لكم ذنوبکم والله غفور رحیم. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. به شخصیتی که الله میگه که علمه شدید القوا، بر از او میگه که ولا تعجل بالقرآن من قبل یقضى الیک وحیه، تو عجله نکو در قرآن پیش از اینکه وحیش تمام شود. بگو که وقل رب زدنی علما. در مجال قرائت هیچ وقت دعوا نکنی که من رسیدم یاد گرفتم. الله میگه وقل رب زدنی علما، پروردگارا در این مجال علم مرا زیاد بساز. اینجا میگه که اذا لم یبنی علی اصل ولا نقل عن فهم، اگر تهداب از این بنای از این به اصل و به نقل از فهم نبود، این دیگه اونمو وهن و ضعیف است که لا یلبث ان یشک و یدخله التحریف و التصحیف. بسیار کم مدبات ببینین که رفت از چیزی را که یاد هو یادش رفت است، با دیگه از دل خود تألیف کرده میره. قال فنقل القرآن فطنة و دراءة احسن منه سماعا و روایه. میگه نقل قرآن کریم به وشاری و به فهم و درایت و به علم بهترتر است از شنیدن و روایت کردن که یک کست را بشنوی از یک کسی یک دفعه شنیدی و تمام شد. نه خیر، تو زانو بزن کلمه ای را تلقی کو. قال فالروایت لها نقلها، الروایت به خود نقل داره و الدرایت لها ضبطها و علمها. روایت را نقل میکنیم چگونه از رسول الله صلی الله علیه و صحابه تابعین بالاخره، که چنانچه که امام شاطبی رحمه الله میگه که جزا الله بالخيرات عنا ائمه لنا نقل القرآن عذبا و سلسله و الدرایت لها ضبطها و علمها. درایت کس ضبط خود را داره و علمش داره که علما می نویسیش می فهمی. قال فاذا اجتمع للمقري، اگر جمع شو برای یکی مقری، النقل والفطنه، نقل و شاری و علم و الدرایه علم، وجبت له الامامه، باز اینجا است که امامت برش واجب میشه. و صحت علیه القراءه، اینجا است که باز ما میتونیم که برای از او قرائت بکنیم و از او یاد بگیریم. ان کان له مع ذلك دیانه، چقدر خوب که باز دیندارم باشه، یعنی قرآن فروش نباشه، یعنی کسی باشه که در نقل و در وشاریش در بسیار وشار باشه، بسیار فهم قوی داشته باشه، درایت. به خاطری که اهل قرآن اگر مخلص باشن، اونم حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دو اشاره میکنه که المؤمن الکیس الفطن، یعنی اشار و تیزبین و تیز فهم می باشه. و در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم اشاره میکنه که اتقوا فراست المؤمن، از اشاری مؤمن بترس، فانه ينظر بنور الله او بنور ربه، بخاطر که به نور پروردگار میبینه. وقد قال ابو بكر بن مجاهد میگه فی وصف حملة القرآن، در وصف قرای قرآن، قال من حملة القرآن، از جمله حاملین یا قرای قرآن، المعرب العالم بوجوه الاعراب والقراءات، کسی است که اعراب را میفهمه، اواخر کلمات را میفهمه، عالم به وجوه اعراب میباشه، قراءات را میفهمه، العارف باللغات و معانی الكلام، لغات را میفهمه، معانی کلام را میفهمه، العالم البصیر، کسی که بینش قوی داره، بعیب لفظ القراءه، یا کسی که قرائت میکنه میفهمه و امور را درک میکنه، تداویش میکنه. المنتقد للآثار، کسی است که از قرای قدما، از سلف صالح
کسایی که قبل از او گذشتین از اونا آثارش را متابعت میکنه. فذلك الامام الذي يفزع الیه حفاظ القرآن من كل مصر من امصار الاسلام. این دیگه قاری است که از هر گوشه دنیا حفاظ قرآن کریم سر از این میریزه و از هر شار به نزد از این میایه که تا از این قرآن را یاد بگیره. قال و منهم، از قرآن کسایی هستند که من یعرب ولا یلحن ولا علم عنده غیر ذلك، میگه اعراب میکنه غلطی نمیکنه، ولا علم عنده غیر ذلك، غیر از این کدام علم به نزدش نیست. فذلك كالاعرابی الذي يقرأ بلغته ولا يقدر على تحويل لسانه، مثل اعرابی است که امو چیزی که یاد داره امو را میگه دیگه چیز گفته نمیتونه. به مو خاطر شاعر میگه که اعرابی گفته بود که ولست بنحوی یلوک لسانه، میگه من نحوی نیستم که زبان خود را این طرف و طرف ببرم، ولكن سلیقی فاقول فاعربه، ما به طبیعت چیزی که یاد دارم امو را میگم و امو را اعراب میکنم. فهو مطبوع على کلامه، یعنی مطبوع علی کلامی، یعنی منحصر به چیزی که یاد داره، به زبانش، به کلامش، به اونمو منصوب است و از او بیرون چیزی از دستش نمیشه. قال و منهم، بعضی از قراء من یؤدی ما سمعه ممن اخذ عنه وليس عنده الا الاداء لما تعلم، کسی است که میخوانه ادا میکنه چی که شنیده است از کسی گرفته و نیز به نزدش مگر اونمو ادایی را که از امون نفر گرفته، لانه لا يعرف الاعراب ولا غیره، نه اعراب یاد داره و نه دیگه علوم را یاد داره. فذلك الحافظ فلا يلبث مثله، این کسی است که دیر وقت نمیگذره ان ینسى اذا طال عهد، وقتی که زمان بالای از زیاد بیاد فراموش میکنه. فیضیع الاعراب لشدت تشابهه علی، اعراب را ضایع میکنه دیگه یاد نداره که نه فاعل میفهمه نه مفعول نه مبتدا نه خبر نه صفت نه موصوفه دیگه، نه معطوفه نه معطوفه، هیچ چیز را نمیفهمه. و کثرت ضمه و فتحه و کسر فی الآیه الواحده، ببین در اگه زبر زیر پیشی کلش از پیش گرد بد میشه. وقتی که قرار رو بگی که اینی یک جای استاد شو برش بگی که سوره مبارکه کوثر را تلاوت بگو، انا اعطیناک الکوثر بگیش که چی بگی، کوثر بگی یا کوثر و یا کوثری، نمیفهمه که امو زبر داره که انا اعطیناک الکوثر مفعول به منصوب است، این را نمیفهمه. وقتی که از پیش پسند کنی یا زیر برش میته یا پیش. بخاطر چی میگه؟ لانه لا يعتمد على علم بالعربیه، نمیفهمه اعراب، نمیفهمه دیگه، یک جاهل است، یعنی فقط اونم از ازیات بلبل واریات کرده است و علم نداره و این نفع نمیگیره. ولا به بصر بالمعانی یرجع علیه، نه کدام مصدر علمی به نزد در معانی که به او باز بگرده. و انما اعتماده على حفظه و سماعه، کل اعتماد و تکیش به حفظ و شنیدنش از چیزی را که شنیده است و نمور میگه دیگه خودش علم نداره. و قد ينسى الحافظ فيضيع السماع، به تحمیگی فراموش میکنه، ضایع میکنه این شنیدن را. و اشتبه علیه الحروف، دیگه حروف مشابه میشه، نمیفهمه که ضاد است و ضاز. بسیاری اوقات ببینین که در سوره مبارکه دهر بعض قاری‌ها را ببینید که فوقاهم الله شر ذلك ولقاهم نظرات وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحن متكئين فيها على الأرائك فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها، اینجا بواز و عللت قطوفها تذلیلا. این کسی که یاد نداشته باشه که معنیش نفهمه مختلط میشه بالایش امریکا. آیا عللت بدل است یا بوا، محورا بمعنای محورا، عصا به عصا، نمیفهمه. وقتی معنا نفهمه حرف از پیش ضایع میشه دیگه. خب و یشتبه علیه الحروف فیقرا بلحن لا یعرفه، به غلطی میخونه که نمیفهمه. این باب خیلی مهم است که قاری باید خدا اصلاح کنه. و تدعو الشبهه الى ان یرویه عن غیره، یعنی ایره دانده که این شک شبکی را روایت بکنه از غیر. و یبرئ نفسه، یعنی بگوش میگه والا ما از فلان شنیدیم همونطور خواند، ما همونطور میخوانیم، او غلط خوانده است، خودت هم غلط میخوانی، یا او برات صحیح گفته تو خیرا و نمیفهمی، خودت حالا غلط میخوانی. و یبرئ نفسه، خودت دیگه پاک میتراشه، خود را برات میده، میگه ما از فلان شنیدم همونطور. و عسى یکون عند الناس مصدقا او مصدقا، تا که مردم ایرا دیگه راستگوی بشماره، پیش مردم کم نبیایه، باز میگه که ما والا از فلان همونطور یک استاد ما بود از همونطور یاد گرفت، در حالی که نخواد همونطور برش گفته باشه. فیحمل ذلك عنه، با این دیگه از همی باز گرفته میشه دیگه. فیحمل ذلك عنه، غلطی را که میخوانه یک با دیگه انتقال میکنه، خب امانت است.
وقد نسيه و اوهم فيه، این فراموش کرده و در وهم افتاده و حبس نفسه على لزوم و الاصرار علیه. این دیگه الزاما خود در دمیجه بند کنه و اصرار هم داره که نمو طور از در حالی غلط است. او یکون قد قرأ على من نسيه و ضيع الاعراب، یا رفته پیش کسی خوانده که او خودش فراموش کرده و اعراب ضایع کرده و دخلته الشبهه فتوهم، شبهه داخل شده در وهم افتاده. فذلك لا يقلد القراءه ولا يحتج بنقله، این کسی است که نه قرائتش تقلید میشه و نه از این حجت و دلیل گرفته میشه. کسی که در این مجال تخصص نداشته باشه نفهمه دیگه، کسایی که از او میگرن او خودش مشکل داره. ضل و اضل، هم خودش گمراه هم دیگران گمراه کرده. قال و منهم من يعرب قراءته، کسی است که اعراب میکنه قرائتش را و یبصر المعنى، معنا را میفهمه و یعرف اللغات، لغات را میفهمه ولا علم له بالقراءة و اختلاف الناس والآثار، در قرائت علم نداره، اختلاف مردم و آثاری که بر ما مانده از علمای قدیم به او گپا نمیفهمه. فربما دعاه بصره بالاعراب الى ان يقرا بحرف جائز في العربيه، شاید على باب البركه یک مقصد یک قرائت برابر آمد از خواند است. لم يقرا به احد من الماضيين، یعنی این را آستا منجر به این میسازه که از دل خود چیزایی را میخوانه که اصلا او در هیچ روایت نیامده است. وقتی که طوری میکنه میگه لم یقرأ به احد من الماضی فیکون مبتدعا، بازی که مبتدع است، از دل خود قرائت را جور کرده است، او دیگه منسوب به خودش است. قال ابو محمد لکه ابن طالب میگه که یجب لطالب القرآن الا يهمل نفسه وينقل عما لا يجب النقل عنه ممن هذه صفته. میگه متوجه باشید، برای شما هم میگم قرای عزیز ما، میگه یجب لطالب القرآن، لازم است برای طالب قرآن کریم الا یهمل نفسه، خود را در اهمال، در تنبلی نندازه، خود را در کوچه حسن چپ نزنه. و ینقل عما لا یجب النقل عنهم من هذا، که نقل بکنه، برای از کسی نقل بکنه که این همی صفات را که ذکر کردیم که اینطور مشکل داشته باشه، باز بره یا از نقل بکنه که خیلی گناه بزرگ است. و التوفیق بید الله جل ذکره و عز، توفیق هم به دست الله سبحانه و تعالی است که بلند ذکرش و عزیز و غالب است. قرای عزیز ما ای بود ابواب تربیه قاری که مکی بن ابی طالب قیسی در مقدمه کتاب الرعایه که تقریبا 10 درس را که درس اخیرش بود در تربیه قاری که خیلی خیلی مهم بود، باید را به دل و جان گوش بکنیم و به این عمل بکنیم که کلمات خیلی مهم، احادیثی را که ذکر کرده است که چگونه یک قاری خود را تربیه بکنه و حالش تکمیل شود. ان شاء الله تعالی که در درس 11 باب معرفت حروف که از او کلام ساخته می شود خدمت شما حاضر خواهیم شد. تا این شما زن را بالله بنظم اسپارم. هذا بالله توفیق و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین.